از سمرقندم، اصیلاً تاجیکستانیستم. شهروندی مشهد و شیراز ایرانیستم. رستم و سهراب و فردوسی، منم کاخی بلند، رودکیم، جامیم، اشعار خاقانیستم. مادری بو مسلم و زاینده کاووس و کی، مخفیم، فرزانه و سیمین کاشانیستم. مرز را بردار آقا، آشنای سابقم، بوی جوی مولیانم، صلح و پیمانیستم. دردهایت دردهایم، رنجهایت رنجهام، سرختر از خون تو لعلی بدخشانیستم. خانه‌ام تقسیم در جغرافیات پارسی است. کابل و کولاب و تهرانم، خراسانیستم.